با عرض سلام و خسته نباشید خدمت شما دوستان و عزیزان و همراهان کانال فیلم تایم. مرتضی هستم. امروز افتخار اینو دارم که خدمت شما عزیزان باشم و در مورد آزمون توپوگرافیک TFL امروز ما میخوایم توضیحات کامل و جامعی را برای شما عزیزان ارائه کنیم. امیدوارم با دیدن این ویدیو و فهمیدن نکات اصلی که ما توی این ویدیو بازگو میکنیم موفق به پاس این بخش از آزمون بشیم. مشکل اصلی که بعضی از دوستان ما برای پاس نکردن این ویدیو داشتن نحوه استفاده از کامپیوتر برای این آزمون هست. همونطور که مستحضر هستین آزمون با کامپیوتر انجام میشه، ولی ما فقط نیاز به نحوه استفاده از موس داریم، نه کیبورد کامپیوتر، چون اصلا استفاده از کیبورد ما در این آزمون نداریم. در طول این ویدیو ما سعی کردیم توضیحات کاملی در مورد نحوه چگونگی سوالات و حل سوالات برای شما عزیزان ارائه کنیم. ویدیو به زبان فارسی هست و با زیرنویس انگلیسی. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم از شما عزیزان خواهشی که دارم اینه که کانال ما رو سابسکرایب کنین و به دوستان فارسی زبان خودتون هم از این کانال اطلاع رسانی کنید تا بتونیم با مجموعه این ویدیوها و ویدیوهای جدیدی که بارگذاری میشه قدم خیری را برای شما فارسی زبانان عزیز برداشته باشیم. لطفاً تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید با امید موفقیت تک تک شما عزیزان. آزمون توپوگرافیک. ما 90 دقیقه زمان برای آزمون توپوگرافیک داریم و 25 تا سوال داریم. چیزی که خیلی مهمه باید سوال به صورت کامل و با دقت خونده بشه تا بدونیم که منظور طراح سوال از اون سوال چی هست. امتحان با کامپیوتر ازتون گرفته میشه همونطور که خدمت شما عزیزان عرض کردم و تنها باید از موس کامپیوتر استفاده کنیم، نیازی به کیبورد کامپیوتر مثلا نداریم. اجزای موس رو براتون توضیح میدم. راست کلیک داریم، ما چپ کلیک داریم و چرخ وسط موس. ما فقط از چپ کلیک استفاده میکنیم. با فشار دادن و نگه داشتنش تصویر رو بزرگ میکنیم، تصویر رو پردازش میکنیم. از چرخ دنده وسط هم برای بزرگنمایی و کوچک‌نمایی تصویر استفاده میشه. سوالات آزمون به دو دسته تقسیم میشه. مولتیپل چویس کوئسچنز هستن که سوالاتی هستن با چند گزینه که باید گزینه درست رو از بین سوالات انتخاب کنید و رود پلوتینگ که همون ترسیم نقشه هست یا رود پلنینگمون. مولتیپل چویس کوئسچنز همونطور که خدمتون عرض کردم سوالی است که با چند تا گزینه است و باید گزینه درست رو انتخاب کنیم. صورت سوال همیشه به طور کامل بخونید چون بعضی از سوالات بیش از یک جواب دارن و باید به بیش از یک جواب در این سوالات اشاره بشه. چیزی که بسیار مهم هست خوندن سوال هست که باید به طور با دقت انجام بشه و بفهمیم که منظور طراح سوال از اون سوال چی هست. تقریبا اکثریت سوالات از کتاب A to Z Master Atlas of Greater London میاد، جز تمام سوالات ارزم به حضور مولتیپل چویس کوئسچنمون که حتی اگه ما بتونیم قسمت دوم آزمون یعنی رود پلنینگ رو به صورت کامل پاسخ بدیم قادر به پاس کردن آزمون هستیم. در مورد کتاب A to Z یا همون Master Atlas of Greater London سوالات معمولا از قسمت ایندکس کتاب میاد یا همون مطالب کتاب که داخل اطلاعات این کتاب همه چیز آورده شده، یعنی شما نیاز نداره که پست کد خاصی یا گرید رفرنس تمام
مکانهای داخل لندن رو یاد داشته باشین. کتاب طبق آلفابیکال هستش، طبق حروف الفبای انگلیسی هست. خیلی راحت میتونی شما مختصات و مشخصات هر مکانی رو که بهتون دادن پیدا کنین که در ادامه ویدیو به طور کامل من راجع به این براتون توضیح میدم که خیلی راحت بتونین آزمون رو پاس کنین. نکته دیگه که باید خدمت شما عزیزان عرض کنم اینه که شما حتما نیاز به داشتن این کتاب ندارین، چون سر جلسه آزمون برای هر کدوم از شرکت کننده ها یه نسخه از این کتاب وجود داره که شما نباید چیزی داخل کتاب بنویسید، فقط میتونید از کتاب استفاده بکنین. اگه کتاب هم داشته باشین بد نیست، چون میتونین تمرین کنین و آمادگی بیشتری برای رفتن سر جلسه رو داشته باشین. و با توضیحاتی که ما داخل این ویدیو میدیم خیلی راحت بدون خرید کتاب میتونین این بخشم پاس کنید. نمونه دیگری از سوالات که از مولتیپل چویس کوئسشن ها برای ما داخل امتحان میاد در مورد قطب نما یا همون جهت نماست که باید مسیر بین دو تا نقطه رو ما نشون بدیم که به چه جهت های شمال، جنوب، مشرق، مغرب میدیم تا به مقصدمون برسیم. نمونه سوالاتی در آخر ویدیو براتون میارم که کمکتون میکنه. در اینجا هم یه سوال ما داریم که طرح از ما خواسته starting from junction 1 travel to street east 1 street south what junction are at now. دو تا خیابون به سمت شرق، یه خیابون به سمت جنوب گفته و محل ما هم که مشخص کرد تو جانکشن وانیم. که اینا انجام بدیم میرسیم به شماره 6 که جواب اینجا شماره 6 است. توضیحات کاملتر در آخر ویدیو خدمتتون ارائه خواهیم کرد. نمونه دیگر سوالات مولتیپل چویس کوئسشن پیدا کردن گرید رفرنس و پیج نامبر هست. سوال با دقت بخونین. از قسمت جواب ها همونطور که نگاه میکنین جلوی گرید رفرنس یک چهارگوش هست که داخلش گزینه‌های مختلفی هست. حتما جوابی رو که به دست آوردیم مطابقت بدیم و دقیقا همون جواب باشه، چون طراح سوال همیشه سعی میکنه با اختلاف بین یک حرف یا یک عدد متقاضی رو به اشتباه بندازه یا ببینی که در چه حد حواس کسی که داره آزمون میده جمع هست برای پاسخگویی به سوالات. نمونه دیگری از سوالات که از مولتیپل چویس کوئسشن ها برای ما میاد، یه لوکیشن به شما میدن، یک مکانی به شما میدن و میگن از سنترال لندن باید به کدوم سمت، به سمت شمال، به سمت شمال شرق، جنوب، مشرق، مغرب باید حرکت کنیم تا به اون لوکیشن برسیم. که اینجا جواب ما ایست است. در آخر ویدیو براتون کامل توضیح میدم. آپشن دیگه که ما داریم میتونیم به هر سوالی که دوست داریم به دلخواه خودمون پاسخ بدیم. همونطور که در تصویر نگاه میکنید در قسمت پایین مانیتور ما 4 تا گزینه داریم. گزینه اول مربوط به سوالاتی است که اگه نسبت به سوال شک داشتین اون سوال رو مارک میکنین یا نشان میگذارین که از آخر جواب بدین. قسمت دوم برای ریویو اسسمنت هست که اگه اون قسمت کلیک کنیم یک صفحه برای ما باز میشه. همونطوری که مشاهده میکنین داخل اون صفحه اعداد به دو رنگ قرمز و سبز است. اعدادی که با رنگ قرمز هستن یعنی هنوز سوال پاسخ داده نشده و اعداد سبز رنگ یعنی به اون سوالات پاسخ داده شده است. که خیلی راحت میتونین سوالی که پاسخ ندادین رو انتخاب کنین و جوابش رو به دست بیارین. مهمترین چیز در این آزمون وقت است و سعی کنین وقتتون الکی هدر ندین تا زمان کافی برای قسمت‌های مختلف آزمون داشته باشین. روت پلوتینگ کوئسشنز، چطور یک مسیر را طراحی کنیم. خیلی مختصر در مورد نحوه طراحی یک مسیر برای شما عزیزان توضیحاتی را ارائه میکنم. مهمترین چیزی که از ابتدای ویدیو برای شما عزیزان توضیح دادم اینه که صورت سوال را به دقت بخونید، به اطلاعاتی که در قسمت چپ تصویر اومده همیشه دقت بکنید. شروع مسیر
و پایان مسیر، شروع مسیر همیشه به رنگ سبز و پایان مسیر با رنگ قرمز برای شما عزیزان مشخص شده. در صورتی که اگه رود کلوز باشه یا شما اجازه استفاده از بعضی از راه‌ها رو نداشته باشین، طراح سال در قسمت نوت که براتون مشخص میکنم این توضیحات رو برای شما عزیزان میدم. پس فهمیدن کامل سوال مهمترین عامل در پاس کردن این امتحان است. همونطور که مشاهده میکنین وقتی که ما صفحه رو باز میکنیم برای سوال، چند تا آپشن در قسمت بالای مانیتور برای ما ظاهر میشه که به رنگ سبز، آبی، قرمز و رنگ خاکستری است. تقریبا رنگ سبز شروع طراحیمون هست که در اون بالا زمانی که خواستیم ما طراحی رو شروع کنیم، Start Driving گوشه بالای مانیتور سمت چپ اونو کلیک میکنیم و سیستم به حالت آماده باش در میاد و شما میتونین طراحیتون رو آغاز کنین. تمام این کارهایی که من برای شما عزیزان گفتم با موس کامپیوتر انجام میشه. وقتی که بین دو تا نقطه رو مشخص کردین، شما باید یه مسیر مستقیم برای طراحی نقشه در نظر بگیرید. پس باید مسیر پردازش بشه. پردازش مسیر به چه صورت انجام میشه؟ با توجه به اینکه گفتم تمام کارها با موس هست، موس کامپیوتر رو چپ کلیک میکنین، چپ کلیک رو به سمت پایین نگه میدارین و با تکان دادن موس به سمت چپ، راست، بالا و پایین شما میتونین مسیر نقشه و طراحی رو که میخواین انجام بدین پردازش بکنین که بهترین مسیر رو بتونین انتخاب کنین. همونطور که ملاحظه میکنین نقشه یه میزان کوچیک هست و خیلی سخته که آدم بخواد بین این خطوط طراحی کنه، چون اگه به هر کدوم از خطوط چپ و راست که ملاحظه میفرمایید برخورد کنین، امتیاز منفی برای شما در نظر گرفته میشه. از راندباوت ها باید با صورت قوس شما عبور کنین. پس بهتره که تصویر رو بزرگ نمایی کنیم. خیلی راحت میتونید با اون چرخی که در وسط موس هست، اگه به سمت بالا بچرخونیم تصویر بزرگ میشه و با چرخوندن اون به سمت پایین تصویر کوچیک میکنیم. اگه دوستان نخواستن در قسمت بالا سمت چپ صفحه زیر اون کلیک سبز رنگ یک به اضافه و منفی هم داریم که به اضافه بزرگ نمایی تصویره و منفی تصویر رو کوچیک میکنه. هم که بزنیم اون پردازش که ما انجام دادیم مجددا به قسمت اول میره، یعنی به شروع سال و شما آماده هستین برای پاسخگویی به سال. برای پاسخگویی به سال ابتدا استارت درایوینگ رو ما میزنیم. وقتی که استارت درایوینگ رو زدیم شما میتونین با کلیک کردن روی موس، همون چپ کلیک یا راست کلیک فرقی نمیکنه، هر بار که کلیک کنین برای شما خطی ترسیم میشه. سعی کنین خطی که ترسیم میکنین ابتدا تصویر رو بزرگ کنین تا به هیچ وجه من الوجوه به سمت چپ و راست جاده برخورد نکنین. تصور کنین خودتون در حال رانندگی هستین، از سمت چپ جاده همیشه شروع کنین. به میدان ها که میرسین حتما اون حالت قوس رو باید ما به خطایی که ترسیم کردیم بدیم تا طراح متوجه بشه که ما منظور از میدان یا رانداباوت رو فهمیدیم. و خیلی راحت مسیر رو که طراحی کردیم همونطور که ملاحظه میکنید خط ما به چپ و راست برخورد نکرد. به زیر پوینت قرمز که ما میرسیم مسیرمون تموم شده و مجددا گزینه استارت دراوینگ زده بودیم به رنگ زرد در اومده بود، مجددا اونو که بزنیم اون به رنگ سبز در میاد و تصویر حالت ذخیره شده است. شما میتونید بزنید next question به سال بعدی برید. اگه جایی رو در تصویری که شما طراحی کردین اشتباهی چیزی رخ داده، با آندو میتونین قدم به قدم به عقب برگردین. نیازی نداره کلیر رو بزنین، چون زمانی که کلیر رو میزنید از شما سیستم از شما سوال میکنه که آیا شما میخواین نقشه شما به طور کامل پاک بشه. وقتی که شما بزنین بله، کلا تصویری رو که شما کشیدین به طور کامل پاک میشه و کلی از زمان خودتون رو از دست میدین. پس اگه از تصویرتون راضی هستین فقط با چند قدم به عقب برگردین و نیازی به زدن کلیر نیست. باید
دکمه دیگه که داخل این صفحه مانیتور خیلی مهمه، خیلی از دوستان اشتباه میکنن میزنن و آزمون رو فیل میکنن. سمت راست پایین سابمیت زده. سابمیت رو زمانی شما میتونین بزنین که تمام سوالات آزمون رو پاسخ دادین و دیگه هیچ سوالی نمونده. وقتی که شما سابمیت رو بزنین، سیستم از شما سوال میکنه، میگه شما به همه سوالات پاسخ دادین و سیستم برای شما بسته میشه. پس هیچ موقع بعد از اینکه شما طراحیتون رو تمام کردین برای یه نقشه، سابمیت رو نزنین، بزنین next question، سوال بعدی، تا شما بتونین به بقیه سوالات هم پاسخ بدین. خیلی از دوستان همین که رود پلنینگ اولی رو پاسخ میدن، سابمیت میکنن، سیستم بسته میشه. یعنی 2 تا 3 تای دیگر هم که انجام بدن، هیچ چیز براشون امتیازی ثبت نمیشه.